خب سلام دوستان، علیرضا هستم و دارم اولین ویدیوی یوتیوبم رو میگیرم براتون با اسم کانال بایننس و من میخوام الان توی اولین ویدیو بهتون پروتکل MT Porto رو توضیح بدم. حالا یه توضیح مختصر و اگه دیدم کسی علاقه داشت کامنت اومد نمیدونم لایک کردین سابسکرایب دیگه توی یوتیوب آره سابسکرایب کردید و کلا فیدبکی گرفتم اینو ادامه میدم و این پروتکل رو از سمت کلاینت با PHP برنامه نویسی میکنیم و کد میزنیم. اما الان در حد یه توضیح ساده است اینکه این پروتکل چجوری کار میکنه، چه اجزایی داره و اینکه من نه استادم نه علاقه زیاد به آموزش دادن دارم، ولی چیزایی که میام میخونم به شدت پیچیده است، ولی از اون برام به شدت روی درک و دانشتون اثر میذاره، چون این پروتکل MT Porto شما مجبورین انواع الگوریتم و انواع پروتکل های ارتباطی، اصول و قواعد و اینجور چیزا رو یاد بگیرید، مثلا باینری دیتا سریالیزیشن یا چجوری اصلا یه پیام امنی رو ارسال کنیم، دریافت کنیم. همه اینو مهمه. خب بریم سراغش. من ببندم بیام اینجا. این صفحه که میخوام توضیح بدم، ولی قبلش من میرم توی صفحه اصلیش سرچ کنین MT Porto یه همچین داکیومنتی میاره که اینجوریه و خیلی هم پراکنده است این داکیومنت. برای همین کلا 2-3 تا لایبرری داریم که تونستن این پروتکل رو پیاده سازی کنن و MT Porto وصل بشن و اگه بتونین یاد بگیرین و کانکت بشین به این لایبرری بنویسین که کانکت بشه، به شدت نمونه کار قویه. من خودم حالا گفتم یکی نوشتم و به زودی میذارم توی گیت ها و اگه ببینم بازخورد داره و اینجور ویدیوها میام کاملش میکنم و به شما یاد میدم از مرحله 1 یعنی اتصال، حالا MT ترانسپورت ها و اینجور چیزا چجوری کار میکنه و وصل بشین و خب بریم سراغش. صفحه اول یه جنرال دیسکریپشن داره، یعنی اون توضیح سریع، بعدش هم یه دونه فلوچارت گذاشتم. اینجا دوباره یه سری توضیحاته، بعدش همین ترانسپورت هاست، MT Porto ترانسپورت، حالا من میگم MT دیگه، پورتو شده میگم MT ترانسپورت ها. این ترانسپورت های داخلی خود MT Porto. یه سری ترانسپورت هم داریم که این مرحله 1، بعدش باید بگین چجوری میخوام ترانسپورت کنم به MT Porto، چون چند مدل مختلف داره. حالا من برای آموزش احتمالاً هربریج انتخاب کنم و اینجا لایرار داریم. ارورار رو بهتون میگه چیه، من اینو در همین حد میگم و میخوام برم سراغ همون صفحه قبلی که داشتیم. خب ببینید تلگرام برای اینکه ما بتونیم بهش کانکت بشیم باید 9 تا مرحله رو قبلش انجام بدیم که ASCII یا همون کلید احراز هویت رو به دست بیاریم و توی بقیه درخواستا از این کلید احراز هویتمون استفاده کنیم. خب پس ما یک کلیدی رو به دست بیاریم، حالا با یه سری الگوریتم خیلی معروفی هم مثلا RSA و DH و و وقتی به دست میاریم میتونیم توی بقیه درخواست ها استفاده کنیم. این به تلگرام میگه که این کاربر احراز شده است، فقط تو درخواستش رو بگیم. خب این همون صفحه‌ای بود که میخواستم توضیح بدم. 9 تا مرحله است ولی خب اینجا خلاصه است.
یه دونه صفحه داره، صفحه قبل این داریم، این هم باید باز کنم براتون. اگزمپل هم باز بشه. خب تلگرام به اون میگه the query format، یعنی چیزی که ما میخوایم به تلگرام بفرستیم باید باینری دیتا سریالیزیشن باشه، یعنی همونی که من اول گفتم، یه باید دیتا رو به صورت باینری بفرستیم سمت تلگرام. اگه این صفحه باز بشه، باز نشد، اینترنت هم خوب اومد. ببینید باید به صورت باینری بفرستیم، همه چیزایی که ما میفرستیم به تلگرام باینریه و تلگرام به ما به صورت باینری جواب میده. باینری هم برای فشرده سازی دیگه، صورت تلگرام، صورت این پروتکل میره بالا که تلگرام رو سریعتر میکنه. میگم این باید به صورت باینری بفرستیم. و TL language، حالا TL language یه زبان چی بهش میگن؟ DSL. DSL هم میشه بهش گفت دیگه، من باید بگم DSL چیه، انقدر این پروتو اصطلاح داره باید اصلا مرحله به مرحله بگیم. DSL همون یه زبان دیگه، یه زبان خیلی ساده که میگی مثلا من TL language هم باز کنم و ما باید یه سری جنراتور بنویسیم برای TL language که میبینید اینجوریه، یه لاگ قبل فلانه. حالا این هم خیلی اصول و قواعد داره این صفحه، خود همین صفحه مثلا درک کردنش خیلی کار نمیره. من اگه بخوام بیام بالا براتون فرست بخش درست کنم فکر کنم یه سالی طول بکشه کاملش کنیم. خب میگه باید هم باینری باشه هم با TL language و لارج نمبر، حالا عددهای بزرگ ارسال دریافت میشه. بریم سراغ مرحله یکیش دیگه. یه DH exchange innate. حالا من اصطلاح انگلیسی هم زیاد درست نمیتونم بگم ولی دیگه به بزرگی خودتون ببخشید. این مثل همون کلاینت هلوه توی پروتکل ها. مثلا من علیرضا و میگم سلام، سرور میگه یه کلاینت میخواد به من بگه سلام و اونو دریافت میکنه، حالا یه جوابی به من میده. پس این مرحله اول ماست که میگه این همون TL language ماست. REST PQ multi nonce int 128 بایتیه که مساوی REST PQ. حالا این یعنی چی؟ میگه شما نانس رو باید بسازین از یه عدد رندوم و اونو با بقیه پارامترها برای من ارسال کنین تا من این جواب رو بهتون بدم. خب الان با خودتون میگین این خیلی پیچیده شد، یعنی چی؟ بذاریم من این صفحه رو بیارم، یعنی این نبینین اونی که توضیح دادم میشه این و اینا همون TL languageیه که اونجا بهتون توضیح دادم. اینا پارامتر هاشه، اینجا دیگه خیلی ساده تر. میگه ASCII آیدیه، چون ما هنوز تولیدش نکردیم یه مقدار پیش‌فرض میذاریم که همینه، صفرهای متوالی. و مرحله بعدی مسیج آیدیه. هر پیام یه دونه شماره پیام داره به عبارتی و ما باید اون مسیج آیدی رو تولید کنیم از تایم استمپ ضرب 4 تایم استمپ ضرب 4 یعنی تایم یونیکس ضرب 4. اینجا من خلاصه گفتم این مرحلهش یکم پیچیده تر میشه اگه بخوایم بریم توی کد. مسیج لنت یعنی طول پیامه که اونم باید محاسبه کنید و دسیمال یعنی 20 این دسیمالش کنیم اینجا بذاریم بفرستیم بر تلگرام. REST PQ multi میگه REST PQ multi یه دونه کانسترکتور نمبر فلان TL اسکیما. حالا TL اسکیما همون زبان تلگرام دیگه. میگه این یه